درود بر شما. امیدوارم این یه هفته 10 روزی که من پادکستی منتشر نکرده بودم بهتون خوش گذشته باشه. هرچند که شرایط جامعه و اقتصاد و سیاست هر روز داره بدتر میشه، ولی خب چه میشه کرد؟ دنیا هدفی نداره و فایده‌ای هم نداره تلاش کردن. میخواستم یه سری مسائل جدید بگم راجع به ارتباط و مرد و زن و جوامع و اینا. حتی میخواستم یکی دو تا کتابی که این چند وقت خونده بودم و خلاصه کنم. منتها ترجیح همین بود که اول یه سری از چیزهایی که تو کانال قبلی توضیح داده بودم و خلاصه کنم، یه جمع‌بندی داشته باشیم. اونایی که نبودن اون موقع یا حالا جدید اضافه شدن یا بعداً جدید اضافه میشن بتونن به اون مطالب دسترسی پیدا کنن، چون اونا رو کلاً هایت کردم و رفته. مهمترین چیزی که ما باهاش درگیریم توی ارتباط بین زن و مرد چیزی هست به اسم هایپرگامی. هایپرگامی چیه؟ استراتژی زنها برای پیدا کردن همسره. حالا چه همسر، چه کسی که باهاش باشن، چه کسی که صرفاً باش رفیق باشن، ازش بچه داشتن، هرچی. دو تا قسمت داره. قسمت اول میگه یه مرد خوب پیدا کن که بتونی ازش حامله شی. یه مرد حالا خفن باشه، نمیدونم حالا ورزشکار باشه، هرچی که از لحاظ جنسی اون ژنی که تو میخوای داشته باشه. حالا قدش بلند باشه، نمیدونم هیکلش فلان باشه، اون ریشو باشه، نه اون چیزی که زنا همیشه تو شبکه‌های اجتماعی میگن، نمیدونم قدش 2 متر باشه، فلان باشه، ماشینش اونجوری باشه. قسمت دوم میگه یه پسر خیلی خوب مهربون پیدا کن که خرج اون بچه رو بده و خرج تو رو بده. حالا خیلی وقتا اینا میتونن جدا باشن، که خیلی وقتا جدان، اکثر مواقع اینا جدان. زن عاشق یکی میشن، دوست دارن با اون بچه داشتن، ولی نهایت با یک کسی دیگه ازدواج میکنن. بعضی وقتا هم پیش میاد که این دوتا یکی هست و قبلا که حالا مثلا قبل از انقلاب جنسی اکثرا یه جور پیش می اومد با هم دیگه. و حالا قبل از انقلاب جنسی اینا اکثرا با هم همخوانی داشت، میافتاد روی هم. یه زنی میرفت با یه مردی ازدواج میکرد که هر دوی اینا رو با هم میدید. یه بخشش به خاطر شرایط جامعه بود، چون زنان نمیتونستن با هم هر مردی رو امتحان کنن، اونقدر مردی تو زندگیشون نمیدیدن و شوهرشون تنها مردی بود که باش رابطه داشتن. سر همین این دوتا رو با روی اون میدیدن. ولی الان به خاطر شرایط جامعه، شرایط حالا سیاسی اجتماعی، حالا هر جور شبکه‌های اجتماعی، یه دختر میره تو دبیرستان کلی پسر میبینه، دانشگاه فلان، تو شبکه‌های اجتماعی هم که الا ماشاءالله هر روز 10 تا پیشنهاد بهشون میشه، حالا چه جدی، چه صرفاً شوخی، چه صرفاً برای اینکه طرف یه لبی بگیره و اینا. پس هایپرگامی میگه آلفا فاکس، پسر آلفا دختر رو باش رابطه جنسی برقرار میکنه و پسر بتا خرجش رو میده. خب حالا چرا دخترها نمیرن سمت پایین‌تر از خودشون مثل ما پسرها؟ شما نکنید یه پسر میره سر کار، یه حقوق خوبی داره، یه ماشین خوبی هم میگیره، میره ازدواج میکنه، لزوما نمیگه من یه دختر میخوام اندازه من حقوق در بیاره یا از من بهتر باشه. براش مشکلی نیست بره یه دختر خونه‌دار رو بگیره که حتی هیچی هم بلد نیست، یا قیافه معمولی هم داره، از یه خانواده معمولیه. هرچند پسرام دوست دارن از بالاتر از خودشون ازدواج کنن، منتها اگه پیشنهاد میرن معمولی، نیاد میرن پایینتر. منتها دخترا اول میگن خیلی بالاتر، اگه نشد معمولی، اگه نشد اصلا نمیخوان. بعد خانوما کلا یه درصدی از مردا رو به چشمشون میاد میبیننشون. اینکه حالا شما یه سری اسکرین شاتایی تو شبکه‌های اجتماعی میبینید که دختره نوشته آره من یه عشقی میخوام که فلان جور باشه، اینجوری باشه، اونجوری باشه، بعد دوست شروینش برمیگرده بهش میگه ای خب من اونجوریم. بعد پسرم دختره باز میگه آره میخوام یکی مثل تو باشه تو نباشی. و چرا اینجوریه که این پسر نمیشه؟ چون اصلا این پسر به چشمش نمیاد، براش مهم نیست. اینکه دخترا میان میگن، صحبت میکنن، میگن همه پسرا زندگیشون خوبه، همه پسرا پول دارن، چون اون فقیرا رو اصلا نمیبینن، چون کسی قدش کوتاه اصلا آدم حساب نمیکنن، براشون فقط اون گنده ها مهمن. حالا یه سری تحقیقاتی انجام شده، آمارایی اومده مخصوصا توی این شبکه‌هایی که برای دوستیابیه، که اصلا دخترها خیلی‌ها رو رد میکنن. حالا یه سری آمار اومده بود میگفتن 2% مردا جذابن. حالا اون نمیخوام بگم اون چقدر دقیق آمارشه، چقدر نه، چون خیلی مردا تو شبکه‌ها نیستن، تو شبکه‌های دوستیابی نیستن، خیلی از زنا نیستن، ولی خب اونقدر زیاد نیست. اینو تو دور و بریاتون هم نگاه کنید متوجه میشید. مسئله بعدی که وجود داره واسه زنها باید بشناسیم تو ذات زنها هست مسئولیت پذیر نبودنه. شما هیچ وقت زنی رو پیدا نمی کنید که بگه من فلان کار رو کردم و مسئولیتش رو قبول کنه. همیشه تقصیر یه نفر دیگه است. حالا اون یه نفر میتونه خانواده‌اش باشه، میتونه یه کسی دیگه‌ای باشه، میتونه جامعه باشه، میتونه اجتماع باشه، هرچی. یعنی حتی اگه یه زن با اختیار خودش بره عاشق یه پسر بشه، با اون ازدواج کنه، اون پسر بد بشه، هیچ وقت نمیگه من خودم انتخاب کردم. میگه چرا بابام بهم نگفت، چرا مامانم جلومو نگرفت، چرا مردا بدن. هیچ وقت پیدا نمیشه
یک زنی که بگه من این کارو کردم، مسئولیتش با خودمه، حالا اشتباه کردم. شما خیلی پسرا رو میبینید اینجوریان و اصلا اگه یه پسر اینجوری نباشه ما مسخرهش میکنیم، میگیم مگه بچه‌ای بزرگ شو، مسئولیت کارت قبول کن. شما رفته این رشته رو خوندی، حالا براش کار نیست، اشتباه کردین رشته رو خوندی. منتها زنا میرن رشته نمیدونم مطالعات زنان میخونن، مطالعات فمینیست، بعد براش شغل نیست، میگن وای مرد سالاری دنیا رو گرفته. مسئله بعدی گربه شرودینگره. گربه شرودینگر میگه چی؟ میگه یک زن، میگه یک مسئله خوب یا بدش اینجوری مشخص میشه که به نفع زن هست یا نیست. اگه به نفع زن باشه میشه خوب، اگه به نفع زن نباشه میشه بد. اگه تو یه مرحله به نفع زن باشه میشه خوب، اگه 2 دقیقه دیگه به نفع زن نباشه میشه بد. مثل خیلی چیزهایی که وجود داره. مردی که میاد چه میدونم مثلا الان بحث حساب کردن پول غذا و دیت و اینا خیلی هست. مردی که میاد پولو میده خیلی خوبه، ولی زنی که میاد پولو میده اشتباه، اون مرد احمقه. ولی اگه همینو بری به زنا بگی خب این مرد داره پولو میده، اون زن احمقه میگه نه اینجوری نیست، فقط مرد احمقه. یعنی هر چیزی فقط باید به نفع خودشون باشه. دنیای زنا خودشونن. یه چیزی هست به اسم سالپیسیزم، حالا قبلا توضیح دادم، بیشتر بعداً توضیح میدم. اینه که زنها جهانشون خودشونن. اگه باهاشون صحبت کنید، تو جمعای زنانه یکم بشینید به حرفاشون گوش بدید، دنیاشون یه جوریه که فقط خودشونن. ببینید من پسر میام فوتبال نگاه میکنم، میگم وای کریستیانو رونالدو چقدر خوبه، اون یکی بازیگر چقدر خوبه، این فلان نویسنده چقدر خوبه. ولی یه زن اینو نمیتونه تحمل کنه. همه زنا خیال میکنن خودشون از همه نمیدونم مثلا بازیگرا خوشگل‌ترن، اگه برن بیرون از همه نمیدونم فلان فوتبالیستا بهتر میشن. سر همینه که میاد یه طرف میاد میگه من برد پیتم، بعد میاد همه زنا رو تیغ میزنه، چون هر زنی تو ذهنش خیال میکنه میتونه برد پیت عاشقش بشه. ولی من هیچ وقت فکر نمی‌کنم آنجلینا جولی میاد عاشق من میشه، چون من اینقدر متوهم نیستم، چون دنیا حول من نمیچرخه. چیز دیگه، جور دیگه شما میتونید به این پی ببرید، این که زنا فقط به خودشون فکر میکنن. اینه که وقتی یک سوال میپرسید مرجع زن همیشه خودشه. وقتی بهش میگی ببین زنا اینجوریان، میگه نه من که اینجوری نیستم، رفیقم که اینجوری نیست. دستی که شما هیچ وقت نمیاد با یه پسر صحبت کنید و بگید خب من اینجوری نیستم. و اصلا این خیلی احمقانه است، چون خیلی هست چیزا هست که بر راجب مردا درسته ولی من انجام نمیدم، شما هم شاید انجام ندید، ولی دلیل نمیشه بگیم فلان آمار غلطه. خب پیش میاد 60% مردا فلان کارو کردن، 70% فلان کارو کردن، یه نفر رفته تحقیق کرده 4 سال 5 سال عمرشو گذاشته به اون نتیجه رسیده، بعد میگه خب یه فلان درصدی از مردا هستن اینجوریان. بعد شما بیا به من بگی، من میگم خب من اینجوری نیستم، خب چه ربطی داره؟ خب من نیستم ولی بقیه هستن. تو زنا اینجوری نیستم، میگم من نیستم، هر چی بگی من نیستم، رفیقم نیست. مسئله دیگه‌ای که هست توی ذات زن باید بدونید اینه که تفاوت نگاه زن و مرد به عشق به شدت متفاوته. حالا یه مثال میزنم از 2 فیلم. شما فیلم تایتانیک رو نگاه کردید، فیلم نجات سرباز رایان هم نگاه کردید. تو فیلم تایتانیک یه دختر و پسر یه روز صبح عاشق هم میشن، شب رابطه جنسی برقرار میکنن و میمیرن و اون پسر میمیره و دختر تا آخر عمر عاشق اون پسر میمونه، با این که میره با یکی دیگه ازدواج میکنه، بعدش از اون بچه دار میشه، ولی عشقش هنوز اون پسریه که اون موقع مرده براش و اصلا به این اهمیت نمیده که با این شوهر خرجت کرده، بزرگت کرده، نمیدونم برات فداکاری کرده، باش بچه داری. این عشقش هنوز همون پسر است که فقط باش یه شب بوده. چرا؟ چون این پسرمون آلفا است، اون آلفاییه که عاشقش بوده، براش اون گنده بوده، ولی شوهرش اون بتای بوده که فقط خرجش داده. ولی تو نجات سرباز رایان طرف اون همه آدم براش کشته میشن و آخر فیلم میاد میگه آیا من لیاقت داشتم یا نه که این همه آدم برای من بمیرن. نمیاد بگه خب طرف برای من مرد، دمش گرم، عاشقم بود، تموم شد. میاد از خودش سوال میپرسه میگه آیا این همه آدم با سرباز برای من کشته شدن برای نجات من، آیا من لایق بودم؟ آیا من از زندگیم به درستی استفاده کردم؟ مرد مسئولیت پذیر، زن مسئولیت پذیر نیست به هیچ وجه. مسئله دیگه‌ای که وجود داره محدود بودن زمان زن برای ازدواج. یه پسر تا 70 سالگی هم میتونه ازدواج کنه. حالا من اینو تو جمعای فامیلیم زیاد میگم، بهم میگن ازدواج کن، میگم بابا من پسرم، من تا 70 سالگی هم میتونم ازدواج کنم. من هم اون دفعه داشتم میگفتم من همین الان برای بابام میرم زن میگیرم، بابام 60 خورده ای سالشه، اون قدم پولدار نیست ولی خیلی ساده است، خیلی خیلی ساده است. نمیرم من براش زن 60 ساله بگیرم، یه دختر 27 ساله براش میگیرم، 30 ساله میگیرم، خیلی ساده، همه میتونن این کارو بکنن. منتها هیچ دختر 30 ساله‌ای نمیتونه بره با یه پسر 30 ساله ازدواج کنه، به شرطی که اون پسر عقل داشته باشه.
دخترها یه تایمی دارن، از یه جایی شروع میکنن خوشگل شدن، میتونن بچه دارشن تا یه تایمی خوشگلن، حدود 24-5 سالگی اصلش. منتها جوامع میگن 30 سالگیشون تا 30 سالگی میتونن بچه دارشن درست حسابی. بعد از اون یه 2-3 سال باز وقت دارن، آخراش بعدش دیگه تموم میشه. یعنی زنی که یائسه شد عملاً زن نابود شده است، هیچ فایده‌ای نداره اگه مجرد باشه. اگه متأهلم باشه بازم فایدهش فقط به اینه که مادر بچه است. اگه بچه نداشته باشن فقط همون کاری که میکنه تو خونه، ماشین لباسشویی یا نمیدونم اینا. یعنی به محض اینکه زن به دیوار بخوره دیگه هیچ ارزشی نداره. واسه همین انقدر هوس مرد دارن. من بعضی وقتا میرفتم توییت و نمیدونم حالا پستای مردا رو نگاه میکردم، با زنا مقایسه میکردم. پسرا راجع به همه چی حرف میزدن، راجع به همه چی. پسرا واقعا میتونن عاشق یه چیزی بشن، عاشق فوتبال بشن، عاشق ماشین بشن، عاشق کتاب بشن، عاشق سفر بشن. ولی زنا فقط عاشق یه چیزن، اینه که یه پسر خوب پیدا کنن، همینو بس. این شما هیچ دختری رو نمیبینی که بگه من فلان چیزو میخونم چون لذت میبرم، فلان کارو میکنم چون لذت میبرم، فلان کارو اینا میکنن چون میتونن باش پسرای بیشتری برسن، چون کلاس داره، چون مد جامعه است، چون نمیخوان عقب بمونن. و اینم یکی از چیزایی که تو ذات زناست. زنا ترس از جا موندن دارن، fear of missing out دارن، چون میترسن یه جا بمونن، میترسن سنشون بره بالا دیگه نتونن فلان کارا رو انجام بدن. سر همین یه زن میره یه لباس میخره، همه میرن میخرن. مد تو زنا هست. من تا حالا ندیدم پسری به مد اهمیت بده. خیلی کم پیش میاد که من ببینم یه پسری به مد اهمیت میده. کلا هم آمارا رو هم برید نگاه کنید، دخترها بیشتر سمت مد و فشن و اینا. مثلا میرن چیزی میپوشن، استفادهشون میکنن، میندازن میره. و این دخترها به محض اینکه فلان مد شده 3 سوت میرن میخرن. الان رفتن این لباسا رو خریده، ولی فردا میبینه همه رفتن چیز دیگه، رنگ دیگه خریدن، یه مدل دیگه، سری باید اونو بگیره. یعنی اگه نگیره افسرده میشه، چون جا مونده از بقیه. به شدت اینو اهمیت بهش بدید. این باید به نفعتون باشه تو روابط با دخترها، نباید به ضررتون باشه. نباید یه دختر بیاد به شما التیماتوم بده که من داره سنم میره بالا، زود تصمیم تو بگیر میخوای چیکار کنی. شما باید به دختر بگید که تو داره سنت میره بالا، تو نباید اینجوری رفتار کنی، تو منو از دست میدی، من تو رو از دست نمیدم. مسئله دیگه که هست اینه که زنها، شما یه بار یه زنی بهتون میگه دوست دارم، تا آخر عمر یادتونه. من یه پست میدیدم از یه پسری میگفت آره بچه که بودم داشتم میرفتم مدرسه، به یه خانومی کمک کردم، اون به من گفته چه پسر خوبی، هنوز تو ذهنم مونده. منتها دخترها اینجوری نیستن. دخترها باید هر روز ببینن، هر روز بشنون. سر همین هم است که هر روز اون کسایی که باشون رابطه دارن رو امتحان میکنن. چه حالا میخواد برادرش باشه، چه میخواد شوهرش باشه، چه میخواد پدرش باشه، مخصوصا شوهرش. یه زن هر روز شوهرش رو امتحان میکنه، همون شت تست. هر روز ازش امتحان میگیره ببینه هنوز اون مرده هست، حالا چه آلفای خوب چه بتای خوب. اگه هیچ کدوم این دوتا نیست بندازمش بره. حالا یه دفعه میاد این آزمون راجع به اینه که میتونه مرد خوبی باشه، میتونه به من نه بگه، خودش میتونه رهبری کنه، میتونه خوب خرج منو بده، میتونه خوب منو ارضا کنه، میتونه خوب خیلی چیزای دیگه. به محض اینکه یکی از اینا رو بیفته اون مرد نابود میشه تو اون رابطه، تموم دیگه نمیشه برگردیم. برای یه مرد خیلی ساده تره که بره یه رابطه جدید شروع کنه تا اینکه یه رابطه‌ای که براش نابود شده رو دوباره از نو بسازه. سر همینه که الان شما میبینید تو جوامعی که به زنا اجازه دادن، زنا میان با چند نفر رابطه میگیرن. شوهر داره، این دوست پسر هم داره، شوهر داره خرج رو میده، دوست پسر داره ارضاش میکنه. که الان داره خیلی حرف از چند شوهری هست واسه زنا. نمیدونم حالا دیدید این مستندایی که میسازن یا نه. مسئله دیگه ای که هست اینه که سوء استفاده گری تو مرد، سوء استفاده گری. یعنی من الان بیام از رفیقم سوء استفاده کنم میشم آدم بده، حتی اگه تو ذهن خودم میگم ببین من سرش کلاه گذاشتم چقدر زرنگم، ولی تهش اینه که همه مردم ما میدونیم این کار بدیه. تو زنا اینجوری نیستن. سوء استفاده کردن تو زنا یه سبک زندگی براشون. چه اون زن میخواد مادر باشه، چه میخواد زن باشه، چه میخواد دوست دختر باشه. اصلا خیال نکنید چون یه طرف مادرتونه یا خواهرتونه ازتون سوء استفاده نمیکنه. این یه چیزیه که تو ذات زناست. فرود یه جمله داره میگه یه مادر بد از 1000 تا دشمن بدتره. خلاصش این حرفش. یه چیزی که باعث میشه یه مرد پیشرفت نکنه یه مادر بده. حالا یه مادر بد هست که میاد بچه رو حسابی تو آغوشش میگیره، مامانیش میکنه، نمیذاره اون پسر فکر کنه، زندگی کنه. یه مادر بد هست میاد این رفتار رو با دخترش میکنه، نمیذاره دختره زندگی کنه. این همه خبر هست راجع به مادرایی که میان با دومادشون ارتباط میگیرن فقط سر اینکه به دخترشون حسادت میکنن. اینا رو خیلی جدی بگیرید. یه مسئله دیگه راجع به این که رابطه جنسی واسه زنا مهمتره بگم. خیلی خیلی مهمتره، براش خودشونو میکشن. تو اوج داعش اون موقعی که خیلی این فضاش بود، همش راجع بهشون خبر بود، یه زنی تو آمریکا تو FBI کار میکرده. از طریق وایس
صداهای داعش رو گوش میکرده عاشق فرمانده داعشیا میشه. این خیلی عجیبه. این تو آمریکا و تو سوریه. از آمریکا بلند میشه، هواپیما میگیره، بلیط میگیره، سوار میشه، میاد سوریه، با اون مرد رابطه برقرار میکنه. بعدم فکر کنم حامله میشه، سخت میکنه، اونجاشو دقیقاً یادم نیست. ولی ارتباط میگیره با این مرد، یه مدت باهاش زندگی میکنه، بعد برمیگرده میاد. اصلا به این که دختره میگه وای من امروز نمیتونم با حرف بزنم، وای من کار دارم، وای من الان میخوام برم سر کار رو نمیدونم مامانم نمیذاره. دختر اگه بخواد با رابطه برقرار کنه دیوار میپره بالا میاد با رابطه برقرار میکنه. من اینو به چشم دیدم، چه حالا دختر چه زن، حالا هرچی. اصلا به این اعتماد نکنید که دختر میگه من کار دارم، نمیتونم، وقت ندارم. برای دختر رابطه از همه چی مهمتره. کل زندگی یه دختر، کل هویتش روی اینه که بتونه با یه کسی ارتباط بگیره و هویتش رو با اون مرد بسازه. پسرا اینجوری نیستن. پسرا میتونن نویسنده بشن، با هیچ مرد، با هیچ زنی هم ارتباط نداشته باشن، هرچه با هیچ مردی هم ارتباط نداشته باشن، ارتباط حتی حرفی هم نداشته باشن با کسی، باید بشن یه دانشمند بزرگ و اون بشه هویتشون. زنا اصلا اینجوری نیستن. زنا به شدت غریزی عمل میکنن و اینم خیلی تو خیلی چیزا هست، نه صرفا تو رابطه جنسی. طرف از میاد شوهره رو میکشه، برنامه ریزی میکنه که شوهره رو بکشه که فقط بره با یکی راحت بشه، بره با یکی دیگه ازدواج کنه. اصلا اعتمادی نداشته باشید به اینجور ارتباطا. همیشه با منطق برید جلو. یه مسئله دیگه که وجود داره تو ارتباط بین زن و مرد و تو ذات زن هاست، اینه که زنها نمیتونن با شما دوست بشن. این پسر با پسر میتونه دوست بشه، زنها ولی نمیتونن با پسر دوست بشن. زنها حتی با زنها هم نمیتونن دوست بشن. ولی خب اون بحثش یه چیز دیگه است. شما به عنوان یه مرد وقتی با یه زن ارتباط میگیری و فقط اسمش رو میذاری دوستی، پسر از رابطه چی میخواد؟ پسر از رابطه با زن رابطه جنسی میخواد. ولی وقتی اون رابطه جنسی نیست، یه زن دیگه چی داره به شما ارائه بده؟ زنها صحبت کننده های خوبی ان، داستان خوب میگن، جوک خوب بلدن بگن، باشون خوش میگذره. تو کدوم برهه تاریخی بوده؟ اصلا نمیخوام بگم برهه های تاریخی دیگران، دیگه از زندگی دیگران کاری ندارم، تو زندگی خودتون کی بوده که پیش خودتون گفتید الان اگه دوست دخترم بود خیلی خوش میگذشت؟ نه اینکه رابطه جنسی برقرار کنید، نه، که فقط باشه اونجا بتون حرف بزنه. یا توی یه جمعی نشستید که میگه آقا اگه فلان زنه بود الان خوش میگذشت. اصلا اینجوری نیست واسه پسرا. یعنی اگه اون زن رابطه جنسی نداشته باشه برای پسر بی ارزش میشه، باید براتون بی ارزش بشه، باید براتون بی ارزش بشه. خیال نکنید الان رابطه نیست شاید بعداً بهتون بده، شاید بعداً فلان بشه، بیسار بشه. اگه الان نیست همین الان تمومش کنید، چون شما رابطه رو نمیگیرید، شما به هدفتون نمیرسید، ولی اون دختر به همه هدفهای دیگه‌اش میرسه. دختر حمایت میخواد، دختر خرج کردن میخواد، دختر کاری که میخواد شما میکنید، همه راهش انجام میدید. یعنی همه کارهایی که یه دوست پسر براش میکنه رو انجام میدید، ولی باش رابطه ندارید. مرد و زن نمیتونن با هم دوست بشن، چون رابطه جنسی همیشه وسطه. و با همه اینایی که گفتم یه تناقض از تو خوشحالی زنا. یعنی جامعه اومده هر چی که زن میگه داره بهش میده، میگه باشه میخوای رابطه داشته باشی با هر کی دلت خواست بفرما. الان دخترای جامعه ما بیشتر رابطه جنسی دارن از پسرا. تو کدوم شهر بود رفته بودن تست گرفته بودن از دخترا، دیدن نصفشون بیماری جنسی دارن. حالا برید دبیرستانای پسرانه ببینید ببین چند نفر دارن. یه معدود پسرایی هستن که با همه دخترها رابطه برقرار میکنن، بقیه هیچ رابطه‌ای ندارن. از اون طرف میگن آقا باشه شما میخواد شغل مردا رو داشته باشید، اوکی، میخواد بیشتر از مردا حقوق بگیرید، باشه، میخواد با مردا رقابت نکنید ولی شغل مردا رو داشته باشید، اونم باشه، سهمیه داشته باشید، اونم باشه، حقوق بیشتر، اونم باشه، کمتر کار کنید، اونم باشه، هر وقت خواستید طلاق بگیرید، اونم باشه. باز زنا ناراحتن، باز بیشتر مشکل درست میکنن، باز بیشتر طلاق میگیرن. یعنی به زنا میگن باشه بیا با همجنست ازدواج کن، باز طلاق میگیرن. بیشترین آمار خشونت خانگی تو ازدواج‌های دنیا مال همجنسگراست. کمترینش مال کجاست؟ همجنسگرای زن و لزبیانا. کمترینش همجنسگرای مرد. اون حد وسط هم مال مرد و زنه. زنا هیچ وقت خوشحال نمیشن. تلاش نکنید زنا رو خوشحال کنید. تلاش نکنید از خودتون بگذرید، از اصول خودتون بگذرید، خودتون رو کوچیک کنید. من خیلی دیدم که مردا خودشونو پوست خودشونو کندن، نابود کردن، سه شیفت کار کردن، خودشونو خار و ذلیل کردن، دست رو این اون دراز کردن که زنشون خوشحال باشه، آخرش هم فرداش به خاطر اینکه نمیدونم تولدشو تبریک نگفتن باز ناراحت بوده. ناراحتی، نارضایتی یه بخش وجودی از وجود و ذات زناست. این ذات زنه، بشناسیدش، سعی نکنید تغییرش بدید. طبیعت نتونسته تغییرش بده، طبیعت اینجوریش کرده، شما نمیتونید تغییرش بدید. تلاش نکنید زنا رو خوشحال کنید. پس چی شد؟ هایپرگمی، زنا دوست دارن با بهتر خودشون ازدواج کنن.
یه بخش این بهتر تو رابطه جنسی دوست دارن آلفا باشه، از اون طرف یه مرد دیگه حالا خرجشون رو بده. حالا بعضی وقتا اینا با هم، بعضی وقتا نیستن. خیلی از مردا برای زنا جذاب نیستن، زنا مسئولیت پذیر نیستن. هر چیزی که به نفع زنا باشه خوبه از نظرشون، هر چیزی نباشه بده. یعنی توی یه آن واحد یه موضوع اگه به نفع زنا باشه خوبه، به نفعشون نباشه بد میشه. شرودینگر زن و مرد نگاهشون به عشق متفاوته. مردا نگاهشون به عشق فداکاریه، خودشونو فدا کنن برای عشقشون. زنا نگاهشون به عشق اینه که خودشو فدا کنه برای من. زمان زنا محدوده برای ازدواج، برای ارتباط. یه دیواری هست اونجا که بعد یه سنی میکوبن با سرعت بهش همشون. سر همین اونا بیشتر هوس دارن، اونا بیشتر ترس از جا موندن دارن که خیلی کارا رو نکنن. شما هیچ وقت برای هیچ زنی کافی نخواهید بود. شما برای مادرتونم کافی نخواهید بود. هر چقدر تلاش کنید، هر چقدر تلاش کنید، نمیدونم حقوق بهش بدید، پول بهش بدید، کاری که میگه براش انجام بدید، اون کارو بکنید، این کارو بکنید، باز تهش میگه ای فلان کارو نکردی، سر خوبی نیستی. به فکر این که دعا میکنن و فلان هم نباشید. همه ی زنا همینجوریان. شما هیچ وقت واسه هیچ زنی کافی نخواهید بود. هیچ وقت. چه برسه به اینکه بخواید باهاش راحت باشید، چه برسه به اینکه بخواید خودتون رو راحت باشید. بخواد اگه یه دفعه ناراحت شدید ناراحتیتون رو بهش بگید، ضعفتون رو بهش بگید. این کارو بکنید که اصلا نابودتون میکنه. ولی حتی اگه بخواید خودتون رو حفظ کنید و مردونه رفتار کنید و هر چی که میخواد براش انجام بدید، باز تهش کافی نخواهید بود. زن ازتون سوء استفاده میکنن، تهش بهتون خیانت میکنن. یه آمار گرفته بودن، دیده بودن نیمی از زنا یه بکاپ پلن دارن واسه اینکه اگه رابطهشون به هم خورد. اکثرشون هم متأهل بودن. یعنی چون خیلی فحشه تو بری با یکی ازدواج کنی، خرجشو بدی، بعد زنه داره به این فکر میکنه که خب اگه این شوهرم فلان شد، من برم با فلانی ازدواج کنم، اونو پیش خودش داشته باشه. حالا چه در حد صحبت کردن معمولی باشه، چه نه کلا باش رابطه داره گذاشته، داره قشنگ خیسش میکنه، هر وقت این تموم شد بره با اون. مرد و زن نمیتونن دوست باشن. خودتون رو فدای زنا نکنید. زنا هم هیچ وقت خوشحال نیستن. خیلی طولانی شد این ویدیو، این قسمت خیلی طولانی شد. تو قسمت‌های دیگه می‌بینمتون. تا درود دیگر، بدرود.